وقت شما از هر کجای دنیا که همراه ما هستین به خیر و نیکی. در میانه اخبار و تحولات مرتبط با تنش‌ها میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده بر سر برنامه اتمی و بحث مذاکره، حسن روحانی رئیس جمهور اسبق نظام که نامش گره خورده با برجام، در دیداری که با وزیران و معاونان سابقش داشته اشاره میکنه به تغییرات در منطقه بعد از 7 اکتبر و روابط دولت اسرائیل با ترامپ، روابط نتانیاهو که نتانیاهو رو حسن روحانی میگه بهش بیبی با روسیه که حتی در فروش S-300 ها به جمهوری اسلامی در شکل 7 سال تأخیر رو رابطه نتانیاهو با روسیه داشته. ولی در ویدیویی که منتشر شده بود از اظهارات حسن روحانی، او اشاره میکنه به مسائلی که جمهوری اسلامی باهاش درگیر هست الان. نمیدونم، اشاره میکنه به میزان رأی پایین مردم در انتخابات، بی‌برقی، ناترازی و اینکه فاصله گرفته حکومت از مردم و این فاصله گرفتن مردم از حکومت غیر مستقیم به نارضایتی مردم اشاره میکنه. یک بحث امنیت ملی هست، توصیفی که به کار برده بود حسن روحانی در این دیدار. روحانی این بخش از صحبتش خیلی قابل توجه است که میگه اتفاقا رهبر جمهوری اسلامی با مذاکره مخالف نیست. و شما ببینید در این شرایطی که این همه مسائل داریم، این همه مشکلات داریم، سر مسائل جزئی، دعوا میکنیم که مذاکره باید بکنیم یا نکنیم. چه جور بحثی اصلا؟ یعنی چی مذاکره باید بکنیم و نکنیم؟ بعدم میچسبونیم به این که مقام معظم رهبری با مذاکره مخالفه. مقام معظم رهبری با مذاکره که مخالف نیست، با شرایط زمانی، با شرایطی که امروز هست ممکنه امروز مخالف باشه، چند ماه دیگه با شرایط جدید موافق باشه. مخالفت مطلق که وجود نداره. مگر ما در مسئله عراق، در مسئله افغانستان با آمریکا مذاکره نکردیم؟ با آمریکا مذاکره کردیم دیگه. رهبری هم شاهد بوده، رهبری هم ناظر بوده. حتی رهبری اون وقت من دبیر شورای امنیت بودم، به من نوشت که فلان آقا که میره برای مذاکره با آمریکا راجع به عراق این اصول رو مراعات کنه. خب ما مذاکره داشتیم، مگه در برجام ما مذاکره نکردیم؟ مذاکره که اشکال نداره، تا مذاکره شرایطی داره، این شرایط ممکنه امروز باشه. امروز من اصلا اینم بحث نمی‌کنم. اصلا مذاکره یکی مخالفه. اما تقریبا همزمان با توجه ها به این بخش از مشخصا این بخش از اظهارات حسن روحانی، شبکه شرق هم روزنامه شرق هم یک مقاله تحلیلی منتشر میکنه و ضرورت پاسخ دادن به نامه دوم دونالد ترامپ رو از سوی حکومت جمهوری اسلامی برجسته میکنه و اینکه دیپلماسی پنهان در جوار دیپلماسی آشکار ملزومات و زبان خودش رو داره. اگر دوستان ادامه تصویر رو منتشر بکنن، اشاره شده بود به نامه دوم ترامپ. نامه اول ترامپ همین نامه‌ای هست که کنار آقای شینزو آبه هست. در این مقاله گفته بودن مرحوم آبه نخست وزیر ژاپن حاملش بوده که خامنه‌ای اصلا تحویل هم نگرفت این نامه رو و خیلی هم مشهور هست در بین افکار عمومی نامه اولی که ترامپ با آبه فرستاده بود برای رهبر جمهوری اسلامی. برای اینکه ما فضایی رو که امروز شاهدش بودیم رو بیشتر بشکافیم، دعوت کردیم از آقای مصطفی رشیدی که تحلیلگر سیاسی هستند همراه ما بشند. جناب رشیدی، سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. جناب، اشاره حسن روحانی به این که شاید نظر رهبر جمهوری اسلامی تغییر بکنه درباره مذاکره و در واقع ورود اصلاح طلبان به ماجرای تنش‌های حکومت با ایالات متحده، جمهوری اسلامی چه هدفی رو داره با این موضوع دنبال میکنه؟ درود بر شما. وقتی اصلاح طلبان دارن صحبت میکنن در مورد این موضوع، نباید در مورد کلیت نظام جمهوری اسلامی اینو تفسیر بکنیم. واقعیت اینه که حسن روحانی در 4 سال دوم خودش در حضورش در کابینه‌ای که داشت، تقریباً با یک سرسختی و با یک سیاستمداری تلاش کرد که دولتش بدون اینکه سقوط کنه به پایان 4 سال برسه. تقریباً دیپلماسی برجام و خود برجام منسوخ شده و حسن روحانی و دوستانش همچنان دارن تاکید میکنن و اونایی که در انتخابات گذشته اون سیرک انتخاباتی که بود بر روزنه‌گشایی تاکید میکردن. واقعیت اینه که از سال 76 خامنه‌ای حتی در درون سپاه دست به یک تصفیه گسترده زده. در سال 88 در جریان جنبش سبز
یک تصفیه گسترده تر و در دهه 90 تا 1400 کاملا این نیروهای داخلی یعنی خود سپاه هم تصفیه شده، چه برسد به جریانات اصلاح طلب که از سال 84 تقریبا سوختن، یکی دو بار در سال 92 ازشون استفاده شده. اما واقعیت اینه که خامنه ای الان میدونه چند تا سناریو در انتظارشه و برای همین از مذاکره میترسه. یا سناریوی قذافی و لیبیزه شده برای جمهوری اسلامی، یا سناریویی که در انتظار صدام بود که اگر مذاکره بکنن اونا میترسن. حالا من در ادامه اشاره خواهم کرد که تنها برگی که جمهوری اسلامی داره همین اورانیوم غنی شده است که میخواد با یک ترفند و با یک استراتژی که داره، مثل همون غزه‌ای که وجود داشت که نیابتی‌هاش مردم رو گروگان گرفتن و فکر میکردن که خب کسی به واسطه اینا که بین مردم و زیر شهرها قایم شدن کسی باشون برخورد نمیکنه. خامنه‌ای به دنبال اینه که یک سپر انسانی در مقابل مسائل هسته‌ای ایجاد بکنه در مراکزی مثل فوردو، مثل نطنز. اگه ما نگاه کنیم نطنز در یک محدوده نزدیک به کاشان، نطنز، بادرود و چند تا شهر روستای قابل توجه، یا عراق همینطور، یا پارچین که یکی از مناطق جمعیتی بزرگ مثل پاکدشت، قیامدشت، ورامین. و یکی از ذهنیت‌هایی که خامنه‌ای داره اینه که غرب بالاخره اگر حمله بکنه هم یک سری تشعشعات ایجاد میشه که یک سپر انسانی درست میشه، میتونه بخشی از جامعه از داخل بکشه به سمت خودش و افکار جهانی. خامنه‌ای فعلا بر روی این تمرکز کرده و آقای روحانی سیاستی که داره ازش صحبت میکنه، نگاه کنید روحانی در مجلس خبرگان که کاندیدا شده بود رد صلاحیت شده بود، یعنی هیچ گونه اعتمادی برش نیست. و در درون دولت پزشکیان هم چند وقت قبل ظریف اخراج شد از سمت خامنه‌ای، از سمت اژه‌ای که اونو فرا خوند، بعد بهش گفت که خامنه‌ای رضایت نداره شما اینجا حضور داشته باشید و اون مهندس اقتصادیشون هم که همتی بود همینطور استیضاح شد همزمان. اینا یک پیامیه که واقعیتش اینه که اصلاح طلبان نمیتونن راه به جایی ببرن و اساساً تفسیر و تصمیم متعلق به یک جریان دیگه از دولت در سایه جلیلی و خود خامنه‌ای. اشاره کردیم به سناریوهایی که این وسط مطرح کردید. یکی از این سناریوها، یعنی در واقع بهترین سناریویی که بعضی‌ها میگن برای خامنه‌ای هست، این هست که اگر حمله‌ای صورت بگیره به تأسیسات اتمی ایران به صورت محدود باشه و قانع بشن ایالات متحده و اسرائیل به همین حمله. در سخنان امروز حسن روحانی هم بحث نارضایتی مردم از شرایط برجسته شده بود. آیا نگرانی‌های حکومت از نارضایتی مردم به دلیل شرایط، چنانچه رهبر جمهوری اسلامی با اعتراضات مردمی روبرو بشه، یا اینکه ایالات متحده بخواد حملش رو فراتر از تأسیسات اتمی ایران داشته باشه، رهبر جمهوری اسلامی رو در چه وضعیتی قرار میده؟ خب ببینید، اگر اعتراضات مردمی شروع بشه که دور از انتظار نیست، مجموعی الان امسال ما شاهد خوشسالی هستیم. از سال 97 دوره‌های ترسالی داشتیم، بعد یه وضعیت متفاوت ایجاد شد. جمهوری اسلامی شانس آورد که مسائل اقلیمی کمرش رو نشکن، ولی الان واقعیت اینه که امسال ما با خوشسالی گسترده مواجهیم، با اعتراضات کشاورزان در بهار مواجه خواهیم شد، خشکیدگی حوضه‌های رودخانه مثل کرخه و رودخانه‌های مثل زاینده رود و جاهای مختلفی که وجود داره. بعد بحث فعال شدن مکانیزم ماشه رو داریم، تهدید فوری مسئله هسته‌ای و تمایل آمریکا و اسرائیل به ورود نظامی. اینا مجموع مسائلی هست که مردم هم اینا رو نگاه میکنن و این که احتمال اینکه مردم به خیابون‌ها بیان بسیار بالاست. بزرگترین ترس خامنه‌ای از ورود مردم به خیابون‌هاست. این حتی یک کابوسی است که بسیار فراتر از جنگ برای خامنه‌ای. بله، همونجوری که گفتین خامنه‌ای یک سری امیدها در دل جنگ داره. همونجوری که خمینی تصور میکرد و میگفت که جنگ یک نعمته، خامنه‌ای هم به زعم خودش احساس میکنه شاید این جنگ یک نعمتی براش باشه، برای اینکه تأسیسات بخش زیادیش به مراکز جمعیتی نزدیکه و احساس میکنه که اگر اتفاقی هم بیفته، حتی بخواد گسترده هم بشه جنگ، جمعیت رو تهدید میکنه. و از سمت دیگه مراکز هسته‌ای در حاشیه خلیج فارس کشورهای عربی رو میترسونه و داره با ترسوندن کشورهای عربی یک فشار ایجاد میکنه که به سمت جنگ نره. اما ما باید نگاه کنیم که غربی‌ها که همینجوری ننشستن، همونجوری که سلاح‌های بسیار پیشرفته دارن،
تینک تانک ها و پژوهشگرایی دارن که میدونن جنگ رو از چه نقطه‌ای شروع کنن و به چه نقطه‌ای برسونن. در این وضعیت من تصور میکنم اگر غرب بخواد وارد جنگ بشه، شاید در اون سناریوهاش زدن مراکز هسته‌ای برخلاف تصور خیلی از کارشناسا گزینه اول نباشه. اول به مراکز موشکی و برخی از مراکز سپاه حمله بکنه برای اینکه اون بحث تشعشعات هسته‌ای خیلی تهدید نکنه. شاید در درون اون نظام تفکری و استراتژی‌های جنگی ایالات متحده یک تصمیمی گرفته شده، با توجه به اینکه ما می‌بینیم اسرائیل قبلا یک سری حملات محدود کرد، اما ورود اسرائیل یک بار دیگر و همزمان آمریکا طبیعتاً به ما نشون میده که اینها احتمالاً یک سناریویی دارن که دقیقاً به سود خامنه‌ای نباشه و نتونه ازش بهره برداری بکنه. سپاسگزارم از توضیحات شما آقای مصطفی رشیدی، تحلیلگر سیاسی که همراه ما بودین. خواهش میکنم. اما آنایتا، خبرگزاری رویترز دیروز گزارشی منتشر کرد که روش نوشته جمهوری اسلامی به دلیل خشم فزاینده شهروندان از وضعیت وخیم اقتصادی که ممکنه به اعتراضات خیابانی منتهی بشه احتمال داره تن به مذاکره با آمریکا بده. این خبرگزاری به نقل از 4 مقام حکومتی که اسمی ازشون نیاورده نوشته جمهوری اسلامی به دونالد ترامپ اعتماد نداره، اما با وجود سرسختی و مقاومتی که در ظاهر نشون میده، به نوشته این خبرگزاری تمایل عملگرایانه‌ای در دالان‌های قدرت در جمهوری اسلامی برای توافق با واشنگتن وجود داره. مشخص نیست مقامات حکومتی که با رویترز گفتگو کردن در حرم قدرت جمهوری اسلامی در چه سطحی قرار دارن، اما یکی از اونها به رویترز گفته حلقه قدرت در جمهوری اسلامی نگرانه که قطع شدن تمامی مسیرهای دیپلماتیک ممکنه نارضایتی مردم علیه خامنه‌ای رو به همراه داشته باشه، چون این رهبر نظامی که در حکومت تصمیم گیرنده نهایی هستش. رویترز در گزارشش اشاره کرده که به قطعی پی در پی برق و گاز در زمستان و همچنین کمبود بی‌سابقه منابع آبی. این خبرگزاری نوشته ابربحران‌ها در کنار سقوط ارزش ریال و افزایش شدید تورم به نارضایتی‌های عمومی دامن زده. با وجود تمام نقل قول‌هایی که توی این گزارش رویترز درباره احتمال تن دادن جمهوری اسلامی با مذاکره و توافق با آمریکا اومده، روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای، هر گونه مذاکره با آمریکا رو منتفی دونسته. کیهان در یک گزارش مفصل در شماره امروزش با این تیتر که چرا مذاکره با آمریکا منتفیه، ضمن حمله به حسن روحانی نوشته مذاکره با آمریکا همیشه شکست میخوره. روزنامه وطن امروز وابسته به سپاه پاسداران هم در مطلبی با عنوان چرا آمریکا ضرر میکنه ایالات متحده و اسرائیل رو تهدید کرده که حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو به تجدید نظر در دکترین هسته‌ای خودش و تولید سلاح هسته‌ای سوق خواهد داد. نشریه وطن امروز در شماره امروزش چند عکس از موشک‌های سپاه پاسداران منتشر و تهدید کرده که در صورت حمله نظامی جمهوری اسلامی هم پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه رو هدف قرار خواهد داد، به اسرائیل حمله نظامی خواهد کرد و منافع اقتصادی آمریکا و غرب در منطقه رو مثل کشتی‌های تجاری آمریکایی در خلیج فارس و دریای عمان و اقیانوس هند رو هدف خودش قرار خواهد داد. این نشریه وابسته به سپاه در پایان هم نتیجه گرفته که مهم نیست که آمریکا و اسرائیل حمله نظامی بکنن یا نه، به هر صورت جمهوری اسلامی در عالی ترین سطح خودش تصمیم گرفته مذاکره انجام نشه. برای بررسی بیشتر این گزارش امین صوفیامر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل، روی خط اسکایپ همراه ما هستند. جناب صوفیامر، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه. قبلا هم سابقه داشته که مقامات جمهوری اسلامی به خبرگزاری‌های جهانی درباره مذاکرات مطالب خوشبینانه بگن و یا اینکه برای تاکتیک زمان خریدن بین اصلاح طلبان و اصولگرایان یه دعواهایی بندازن و از این فرصت بتونن استفاده کنن. به نظر شما در شرایط فعلی خامنه‌ای باز هم چنین شیوهی رو در پیش خواهد گرفت؟ درود بر شما و همیهنان گرامی. برداشت من همینه. من فکر می‌کنم این مقامات جمهوری اسلامی بسیار هدفمند این پیام‌ها رو فرستادن. در حقیقت یک پیام‌هایی دادن که به یک صورتی خبر سوخته هست، چرا که همه ما می‌دونیم که وضعیت جمهوری اسلامی چگونه است و چگونه دچار فساد و ضعف مدیریتیه و همچنین میزان خشم و نفرت عمومی از رژیم چقدر بالاست. اینها مسائلیه که حتی خود مقامات جمهوری اسلامی هم پنهان نمی‌کنن. من فکر می‌کنم منظور این بوده که با
انتشار این اخبار سوخته به یک نوعی غربیان به ویژه دولت ترامپ رو قانع بکنن که جمهوری اسلامی چندان بیمیل به مذاکره نیست و این سخنانی که خامنه‌ای داره صرفاً بازخورد داخلی داره، ولی خب جمهوری اسلامی میخواد نشون بده این پیام که اینقدر عملگرایانه هست که میخواد مذاکرات رو پیش ببره. منتها انتظارات و اهدافی که جمهوری اسلامی از مذاکره داره با انتظاراتی که تیم آقای ترامپ از مذاکره دارن، اینها اصلا سازگار نیست، با هم دیگه سر سازش ندارن، چرا که خامنه‌ای خودش رو در یک وضعیت باخت میبینه و ترامپ فکر میکنه که جمهوری اسلامی الان ضعیفه و میتونه حد اکثر امتیازات از جمهوری اسلامی بگیره، برنامه هسته جمهوری اسلامی رو یا تعطیل کنه کامل یا اینکه به هر صورت به یک نوع اونو خنثی سازی بکنه و اینکه مسئله تروریسم رو برای جمهوری اسلامی توجیه بکنه که دست به تروریسم نزنه، مسئله گروه‌های نیابتی منطقه است که اونها رو دیگه تجهیز و تسلیح نکنه و دست آخر مسئله موشکی. اینها چیزهایی نیست که جمهوری اسلامی بتونه اونها رو به آمریکا ببخشه. منتها من فکر می‌کنم این خبرها و این به اصطلاح رویکردهای متناقض جمهوری اسلامی نشانه سردرگمی رهبران جمهوری اسلامی هست. یعنی ترامپ با این فشارهای حد اکثری و یا دوراهی یا مذاکره و توافق و یا حمله نظامی جمهوری اسلامی رو بر سر یک دوراهی سرنوشت سازی قرار داده که هر کدوم از این راه‌ها رو جمهوری اسلامی بخواد در پی بگیره در حقیقت نوعی تضعیف نظامه. من 6 سال پیش گفتم که هدف ترامپ اینه که بازوهای جمهوری اسلامی رو قطع کنه، در ازای اون 2 تا دست پلاستیکی و بازوی پلاستیکی به جمهوری اسلامی بده و این چیزی نیست که خامنه‌ای نسبت بهش ناآگاه باشه، میدونه و توافق با دولت ترامپ یعنی قطع شدن بازو داشت و در عوض اون دریافت 2 بازوی پلاستیکیه. جناب سوفیامر، به نظر شما اقتصاد بسیار بد ایران، وضعیت وخیم اقتصاد ایران ممکنه مقامات رو تحت فشار بذاره برای مذاکره؟ فکر کنید امکان وجود داره؟ ببینیم ممکنه، اگر که به هر حال نشانه‌های بروز یک خیزش عمومی باشه و اونها درک بکنن و جمهوری اسلامی به نوعی هر از گاهی به صورت مخفیانه نظرسنجی میکنه، اگر که احساس خطر رو تهدید بکنن و خودشون رو لب پرتگاه صعود بدونن، امکان داره مذاکره کنن. اما آیا دریافت خامنه‌ای از وضعیت جمهوری اسلامی اینه که جمهوری اسلامی لب پرتگاه قرار گرفته؟ تو همین سخنرانیاش هم باز تاکید کرد که نه، بعضیا میگن که کار جمهوری اسلامی تمامه، ولی این گونه نیست. این دریافت خامنه‌ایه که مهمه. اگر اون فکر بکنه که داره صعود میکنه، حتما مذاکره میکنه و به اصطلاح از این ستون به اون ستون فرج خواهد بود شاید براش و بعد بتونه به اصطلاح نیروهای پراکنده‌اش رو دور خودش بازسازی بکنه و بتونه به قدرت خودش ادامه بده. ولی خب برای خود خامنه‌ای هم مشخص نیست اگر توافق کنه یا توافق نکنه چه نتایج منفی قطعی در دست خواهد داشت. جمهوری اسلامی الان میخواد گزینه‌ای رو در پیش بگیره که میزان باختش کمتر باشه. میدونه هیچ بردی نداره. تنها گزینه‌ای که براش داره اینه که یک طوری ببازه که این بازندگی آبرومندانه باشه و بقای رژیم هم به خطر نندازه. آقای امین سوفیامر، پژوهشگر سیاسی و روابط بین‌الملل، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب.